بازیه. طبیعت خوشحال از شکار قافیه. ما شدیم شعر بداهیم جبر و زندگی. من چشامو بستم تو فکرم آزادیه. قول میدم ترک میکنم با همون پاییزای زرد میشدم. آخرین روز ترک با آرامش تو ایستادی دم در آسایشگاه. پنجره قاب خالی، تکونه رو پاپ خالی. زردی نیمی از حیات رو گرفته. این پاییز عجب آشغالیه. چه فاز سنگینی همه چه سفید سیاه چیزی رنگینی به بازم منو یه جسم لش و بیحال دوباره رنگ و پوست شده گش دیوار. وای همه کشیدم که نمیگیره خندم با چشمم قفلم بین آتیش رو فنده. یه اتاق تاریک با بوی طول کاری چه بخت گندی داری تو با جیب خالی. نگو که هستی رنگ مشابه من یه عمره تو صورتم خنده قطابه. من مردم بسم یه عقدم کسم تو پای مسیر رو همیشه خوردم بزن. اگه که مردم حلال کنین اما رو تا حالا ساختم ولی الان بریدم از خودم. همه میز محکمه فکر به فرداها که روی مغزمه. یه شب تیره انگار روح عطنت میره. دل از ننه بابا از رفیق حتی از وطن تیره. دل بد شده پاره صدامم خشو که داره. بگو من از سنگم دیگه بگو زورش چقدر تشو بذاره. شدم اول حاضر بود دم در جلو رئیس یه چاکرم نوکرم بیام و دلخم روی میز بشم مثل بقیه و غیش خفت از گلوم. یکم ریش و رابطه داشتم که ران بدم تو خوش. یه در بود رو بدن کوتاهی از مرامت گرگم باشی بشی بره. یه ذره درد نیست که بگی یکی دو روز خوب شه. یه دریاست بی ماهی که فقط کوسه توشه. نوش جون بابا نداشت تو هم فقیر واس بدیم یا اینکه ببری از زندگی و تفنگ دست بگیریم ولی گلوله با گل نمیدیم. همه حرفن اولا هیچ فقط یکی هست که میمونه فقط یکیه که میدونه. کسی غیرتو نمیخواد غیر اون که دوست داره. یکی همیشه هست که ضرری هم باش سود میاره. یکی هست که شونه است امن سرت بگیشونش. یکی هست که سرپناه بی کسی که روح خونش. یکی هست که رمز نجات از این دیوونه خونه تو سقوط زبونت هی اسمشو میخونه. یکی هست که به پای تو کبیر میشون میخوشه. یکی هست که گراهات تو وا میکنه تو هر مشکل. اونقدر بزرگی که ضعفاتو تو روت نزنه. اونقدر رفیقی که حرفاشو تو روت میزنه. اونقدر هست که وقتی نیز حالت خرابه بده. یکی هست که وقتی نیز فقط تویی و عربده. اونقدر باتی که تا اون ور دنیا هم بات میاد. میدونه که این رایی هم بغض و هم پا میخواد. وقتی چای چشات خوش شده از زور گریات. وقتی جاده پیش رو در چی میری کش میاد. وقتی یخ زده رابطه ها تو دلت به اون گرمه. اون که با توی تا نشکنی تو فشار زیاد. اون که منطق وجودش با دیوونگی جفته. اون که لگت خورده از اسب ما از اصل نمیفته. اگه پاییز اینقدر که تو میگی خوبه چرا ما هر سال روز اول پاییز دلمون خالی میشه؟ همه به این زرد و نارنجی نگاه میکنن حالشون جا میاد. چرا ما بلد نیستیم؟ چرا همه رفته بودناشون میذارن واسه پاییز؟ چرا پاییز هیچکی بر نمیگرده؟ این آخرین لحظه توی قابم کمین کن بگیر منو از خودم تا که رهاشم شبی مرده. تو این همه نقطه چی بود بی انتها جملگی شهامت بعد عشق رقابت بعد بزدلی. من چیم خطر کل نامم همین شد ببین نقابم خمید و له زیر پامم زمین مرده. چی بود دستاورد دستامون تو بوچی زخم هنجره و فریاد فروشی. من هنوز آتیش مذابم و مستم. شما که هیچ تا گناه منو خط زد. انزوا شد شروع هزار توی جریان. گرابا شدم این در اتاقم و بستم. اون طرف به در کلی کاشیده در انتظار آزادی تو آستین زمان به شعبده. فریاد کشیدم کافی لباس قاطی کلام زدم تو آستین جهان. همون لحظه ها که نمیگیریشون وقتی کارد واقع تو ده میره فرو. مرگ اول لمس ریزش بناها بود. مرگ دوم وقتیه که بنویسیشون. هرگز اجبار رو همیشه دستم. مرگ سازه ها بود بعد دریچه قلبم. پیروز شدم تو زمین شکستم تا شکست عقلم زیر اندیشه مستم. من آواز شدم حقیقت یار بی وصال حاصل پارگی دار. زور جاذبی که پامو تو آوری که راه میرفت رو خوابی بی مثال. کشید به سمت سیاه چاله‌ای که وا شد. شاه راه رسیدن به معجزه تو. خالی ترین خالی میشد مؤمن به پر ترین خالی از هر معجزه. بریم واسه تصویری از عمر واکنم به لنز تو. بالا میره هیبت قمار تبلیغ سایت و قیمت دلار. قیمت
خونه آقامه، مگه میشه آخه دورت انقدر خمار؟ تو وصل دلت وصل به این نون من هیزه تیز، تو مدرسه انگوش میکنیم کونه هم زیر میز. خستم از دست تو، خسته ای از دست من، اینا میخوان توافق هسته ایرم پس بدن. دینو پر از وزد پس، فیلمو پر از رزم پس، اینجا پر تاریکیه میسوزی این نصف نصف. دل پر از همه، میش زیر مقنعه، اما بازم اونی که فش میخوره هممه. پر عشقه حمام ما، دروغ رفت زیر حمامه ها، بدل زد معما به ما، نمیندازیم حتی به فردا نگاه. وقتی گیر کردی وسط اسباب کشی، بشینی تو پای مهتاب کچی، وقتی بالکن دور از اونه همون بهتر که کف خواب بشی. وقتی تنهام چه فرق داره کجا، چرا اینطوری شد رفتار تو با من؟ اصلا حالم خوش نی بدون تو، یه موجود درد داره دو پا. یه شب تیره، انگار روح عطنت میره، دل از ننه بابا از رفیق، حتی از وطن تیره. دل بد شده پاره، صدامم خشو که داره، بگو من از سنگم دیگه، بگو زورش چقدر تشو بذاره. مثل داداشم بود، یعنی اگه نگرانی داشت یا جمع بود، ناهمواری داشت راش یا کج بود، گذر ما زخ بود و ناراحت بود، یکی کنارش تا آخر بود، حتی اگه باز باهاش قرب بود. دغدغش دغدغم بود، خندهش قهقهم بود، بد با شب بیزدم مصلحت بود، مشکلا برطرف بود، در حد توان بهش یاد دادم، در حد سوادم که اگه خیلی ها برنده نباشن ولی پیروزن، خسته نباشن. خودش میدونه با کیه، آسمونش اگه ستاره نداشت با چرا قوه بالا سرش بودم، اگه لخت میشدن بالا پرش بودم، که پرواز یادش نره، حفظ بکنه آسمونا مالمان، حتی اگه با چه سلول درش سر. من همون عوض اونایی شدن که نموندم ولو، این که همیشه حاضر نبودم قبول، ولی باور کن در اون حد نبود. به چی اعتقاد داری؟ به عشق یا نفرت؟ به چی اعتقاد داری؟ به علم یا ثروت؟ به عشقای قدیمی یا کینه های نو؟ به جیب های خالی یا سینه های پر؟ به چی اعتقاد داری؟ به قطره های بارون یا شاید حتی به سکوت لحظه های آروم؟ به خنده های یه بچه یه کوچیک یا به گریه های یه مرد تو خنده یه روتین؟ به زندگی خوب توی لحظه های الان یا به کشتن مردم توی غزه یا که عراق؟ به هوس های کثیف یا نصیحت پیرا؟ به شعارهای سفید یا حقیقت سیاه؟ به چی اعتقاد داری؟ به نوح یا که مسیح؟ به علی حسن حسین یا نه تای بعدی؟ به قناری تو قفس یا کلاغای آزاد؟ به خوندن درس یا پول توی بازار؟ یه چیزی بوده توی ماها از بچگی، یه چیزی مونده تو نگاه ها، یه چیزی که دست و پای ما رو بسته و سنته که هنوز روبروی ما هست. تو رو به هر چی اعتقاد داری، تو رو به هر کی که بهش اعتماد داری، قسم ناراحت بشو ازم، فقط آزاد باش، مهم نیست که به چی اعتقاد داری. یه شب تیره، انگار روح عطنت میره، دل از ننه بابا از رفیق، حتی از وطن تیره. دل بد شده پاره، صدامم خشو که داره، بگو من از سنگم دیگه، بگو زورش چقدر تشو بذاره. مردم یا زندم دقیق نمیدونم، یه زمین خورده خاکی از دنیا به دورم، بیخی زندگی شدم که پر پیچ و خمه، رسیدم دهش کشیدم بیرون کل زیر و پمش، و بالا هم که نمیتونم حرفی بزنم، اونم میکشم تا بمیرم و دل نمیکن، گوش نشد به تنم اون که تا حالا خوردم، باختم هموناییم که تا حالا بردم. ببین قانونش فرصتات و پشت سر میذاریم، اون وقتی که تو رویاها داری چشماتو میمالی، ولش کن بابا بذار یه بارم دنیا ببر، قبل اینکه یکی تو سه تا گلون بزن، حسرت جفتم واسه صاف واسدادن. ببین چیه با وجدان خودم داستان داره، این رسم روزگارم مثل تن ماره، میپیچه دور دو دست و زندگیت ادامه داره. رفتیم به مدیریت گفتیم ببخشید چرا اسم جمشید رو ننوشتین؟ گفت جمشید کدوم بود؟ گفتیم همون که تولدش آبانه. حالا ما آبانه دیگه، بچه نیست، اینم پاییز. از پنجره اتاق میبینمش وسط حیاط زرده و نارنجی ها رو با پا هم میزنه، میخنده، میخونه پادشاه فصلا پاییز.